فهیم از دهقانانی با تجربه در تخار است و بیش از 15 سال می شود که با پدرش کار دهقانی می کند. به گفته فهیم نباریدن باران به موقع سبب شده است. از 40 سر گندم که امسال در للم کاریده 50 سر حاصل به دست بیاورد. همون هر سال 3 سر می رسیم سال چیز نیستن. امسال 50 سر هم شوه نشوه. 40 سر گندم پاشم دجر زمینه. امسال چیز نیست. ولی از امی اول عمل به طرف تا ماهی صبر است باید دلال ما ضرورت بود باران نکرد. خشکسالی آمد. دیگه ما همو حاصلات در سالهای گذاشته میگرفتیم و را نتوانستیم بگیریم. یعنی شما میبینید مثلا از این حاصل ما چی بگیریم. اما دهاقینی که زمین های آبی کاریدن میگویند که نسبت به سالهای گذاشته آفت های طبیعی کم بود و حاصلات قناعت بخش به دست آوردند. نسبت به زمین های للمی زمین های آبی ما خیلی خوب است، حاصلاتش خیلی خوب است، اما بارندگی که در اواخر در ماه حمل صورت نگرفت واقعا یک روز مردم در کسی که در علم بودند کمی متضرر شدند. آگاهان میگویند خشکسالی و حاصلات کم زمین های للمی سبب قیمتی مواد اولیه شده و از حکومت میخواهند جلوی قاچاق گندم و مواد اولیه به بیرون را بگیرند. سال نسبتا برای دهقان باران کم بارید و زمین های للمی با به او گونه که باید حاصلات می داشت نداره. یکانا زمین هایی که حاصلات دهقان به دست آوردن و زمین های آبی است. ما امیدوار استم تا تدابیر و برنامه های مشخصی را حکومتی ها روی دست بگیرند تا که گندم خارج از افغانستان نشه. مسئولان ریاست زراعت تخار میگویند به دلیل خشکسالی و نباریدن باران های بهاری 80% حاصلات زمین های للمی کم شده است. با وجودی که کم بارانی و دیان بوده لیکن غنیمت است که ما به موارد کوکچه سفر داشتیم، یعنی قلعه و دشت قلعه و خواجه‌غار و دیگه چایاب اوجا زمین هایی که آبی بود نسبتا غنیمت است، اما للم دیگه تقریبا 80% 75% از بین رفت است و حالتش خراب است. به گفته مسئولان ریاست زراعت تخار 80% زمین های زراعتی این ولایت للمی و یک فصل است که اکثر فرآورده های زمین های للمی زغیر، کنجد، نخود، ماش و گندم است.